بسم الله الرحمن الرحیم. مسئله شناخت امام یعنی امام زمان علیه السلام در هر زمان بسیار اهمیت داشته. در زمان ازمو هم مسئله شناخت امام بسیار مهم است که هر کسی امام کو نشناخت او یک مرگ جاهلیت یعنی گمراهی، کفر و در نفاق مبتلا هسته. یعنی از منی از هر سه چیز یک شکست گرفتار است. اگر مسلمان مثلا اگر معرفت امام نداشته باشه و مثلا نفاق، یک کس پورا وجود امام را انکار منه ایتیست است که او کافر است. یک است که اصلا معرفت امام دل نرسیده، شروع گمراه بوده، در جنگل ها بوده یا خود گمراه کرده. لذا شناخت امام بسیار ضروریه و اهمیت زیرا که ما بفهمی چرا شناخت امام زمان ضروریه و که شناخت خدا متوقف است بر شناخت امام. شناخت امام یک پول است تا ما برسید به شناخت ذات پروردگار عالم. و امام صادق علیه السلام روایت مونه که یک روز امام حسین علیه السلام که از خواب خوشیشته بود و حمد و ثنا کرد، خدا را بزرگیشی بیان کرد. بعد از او گفت که خداوند متعال بندگاه خود که جور کرده فقط یک مقصد داره و او مقصد چی؟ شناخت خدا هسته. سوال شد اشی از امام حسین علیه السلام که معرفت خدا چی است؟ فرمود معرفت امام زمان هر انسان. یعنی اگر در زمان امام علی علیه السلام مردم زندگی مکد باید امام خو میشناسید، امت امام حسن، امام حسین که تا این زمان از ما میرسد امام زمان علیه السلام. ازا اطاعت امام بر تمام کست انسان ها در همین زمان واجب است. شناخت چی است واجب است. چرا؟ چون که تا ما امام را نشناختم و از این راه پول ما در شناخت خدا که حقیقی هدف زندگی از ما که ما خدا را بشناسی او حاصل نمیشه. ازا بحث های مهدویت را که شروع کردم، بحث های امام زمان علیه السلام را که شروع کردم، حتما ما دنبال کنیم، حتما این فالو کنیم این مطالب را که بسیار ضروری هست. مرگ جاهلیت را ما توضیح میدی، بحث اهمیت مهدویت را دوباره برای شما بیان منم و همیتر نگاه علما را، نگاه روایات را و یک از نگاه اعتقادی امام شناخت چرا ضروریه تا ما خدا نخواسته از این دنیا در مرگ جاهلیت نریم. امیدوار هستم که مختصر ویدیو که جور مونم شما حتما ما فالو کنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.